سلام به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. فرشید سهراب هستم. تو این ویدیو قصد داریم قطعه شماره 12 از کتاب گلنار استاد پشنگ کامکار، قطعه جام طلا اثر استاد مجید وفادار رو با همدیگه اجرا کنیم و نوازندگیش رو یاد بگیریم. قبل از هر چیز ممنون میشم که حتما کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک بکنید، سوالات و نظراتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. بچه‌ها این حمایت‌های شما میتونه به من انرژی و انگیزه بیشتری بده که ویدیوهای بهتری رو براتون تولید کنم. و یادتون باشه که این ویدیوها صرفاً برای کانال یوتیوب من گرفته میشه و اگر اون رو از هر پلتفرم دیگه می‌بینید کاملا غیرقانونی و غیر اخلاقی هست. ممنون که تا آخر ویدیو با من هستید. بریم که ویدیو خوب داشته باشیم. خب این قطعه شماره 12 6 8 و شمارشش به صورت 1 2 3 4 5 6 میشه. میریم از اول شروع میکنیم، نوت‌خوانی میکنیم و اجرا میکنیم. اگر نکته خاصی بود با هم دیگه در خلال قطعه بررسی میکنیم. فقط تنها نکته‌ای که لازم میدونم بهتون بگم اینه که این قطعه توی دو خط و نیم اول به صورت 6 8 میره جلو و بعد وسط قطعه متر قطعه تغییر میکنه، یعنی تبدیل میشه به 2 4. اولشو به صورت 1 2 3 4 5 6 میشماریم، یعنی دو ضربی ترکیبی هست و بعد که 2 4 میشه به صورت 1 و 2 و میشماریم که میشه دو ضربی ساده. بریم از اول شروع کنیم و اگر که نکته‌ای باشه بررسی میکنیم. نوتامون هست سل، سل دو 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 سی، دو سی دو ره، دو سی لا. همین رو اجرا میکنیم. دو میزان اول سل، سل دو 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 سی، دو سی دو ره، دو سی لا. اگه بخوایم با شمارش بزنیمش میشه 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 و 6. قسمت بعد سی لا سی دو سی لا سل، لا سل لا سی لا سل فا. میزنیم این دوتا میزان رو. سی لا سی دو سی لا سل، لا سل لا سی لا سل فا. کل خط اول رو اجرا میکنیم با شمارش 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 و 6، 1 2 3 4 5 و 6، 1 2 3 4 5 و 6. میریم خط دوم که یه جورایی یه نوت پایین تره، میشه فا، فا سی، سی سی لا، سی لا سی دو سی لا سل، لا سلا سی لا سل فا، سل فا سل لا، سلا سل فا، فا. براتون اجرا میکنم. فا، فا سی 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 لا سی، لا سی دو سی لا سل، لا سلا سی لا سل فا، سل فا سل لا، سلا سل فا، فا. اون فای آخری که میزنم فایی که اول خط سوم داریم که داره جمله رو کامل میکنه. با شمارش اجراش میکنیم 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 و 6، 1 2 3 4 5 و 6، 1 2 3 4 5 و 6 و 1. می‌بینید روی یک جمله ما تموم میشه. و این فایی که میزنیم در واقع اگه مقایسه بکنید این میزان اول خط سوم رو با میزان اول قطعه تو خط اول، میبینید تنها تفاوتش همینه که اینجا اولش یه فا سفید داریم، اونجا اولش یه سل زرد داشتیم که در واقع ملودی ما از اون اوسه شروع میشه، از اون سل دوه شروع میشه که حالا توی ولت یک دقیقا همین سل دو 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 سی به جای همون چیزی که توی میزان اول قطعه داریم آورده شده و بعد ادامهش رو توی تکرار میزنیم. پس اگه از ولت یک بخوایم نوتاشو بخونیم میشه فا فا دو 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 سی، دو سی دو ره، دو سی لا، یعنی وصل میشه به اون ملودی که اولش داریم و بعد توی بار دوم ولت یک حذف میشه، به جاش ولت دو رو میزنیم که یه نوت سفید نقطه داره، یه نوت فا که باید به صورت ریز زده بشه و چون بالای تی 8 داریم یعنی اول باید با دست راست یه تک بزنیم روی فا و ریز بگیریم، یعنی ولت دو اینطوری اجرا میشه، یه تک و بعد ریز میگیریم و اون علامتی هم که بالاش هست میدونید بهش میگیم نقطه توقف، یعنی اینکه کشش نوتمون میتونه به دلخواه نوازنده بیشتر بشه، یعنی مکس طولانی تری رو اینجا داشته باشیم. یه دور من از اول تا اینجا رو براتون اجرا میکنم که بشنوید این قسمت 6 8 به چه شکل میشه.
بسیار عالی. میریم سراغ قسمت بعد که قسمت دوچار میشه. نوتامون هست ر ر ر ر ر و بعد یه بار دیگه تکرار همین میزان و میزان بعدی میشه دو ر می. این قسمت رو اجرا میکنیم. ر ر ر ر ر ر ر ر دو ر می. بخوایم بشماریمش میشه یک و او دو و او یک و او دو و او یک و او دو و او و بعد جوابش توی خط بعد میزنه دوره دوره می. میزنیمش رو ساز میشه دوره دوره می. شماره 6 هم که واضح میشه یک و او دو و او. پس این در واقع 4 تا میزان میشه جمله اول ما ر ر ر ر ر ر ر ر دوره می دوره دوره می. اجراش میکنیم. میریم قسمت بعد که میشه 4 میزان بعد که یه نوت اومده پایین تر دو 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 سی دو ره سی دو سی دو ره دو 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 سی دو ره سی دو سی دو ره. میشماریمش یک و او دو و او یک و او دو و او یک و او دو و او یک و او دو و او. و اینجا که یه دو خط تکرار داریم باید برگردیم از ابتدای قسمت دوچار تکرار کنیم. این جمله رو براتون میزنم. بسیار عالی. قسمت بعد فا فا می ره ره می فا فا. اجراش میکنیم. فا فا می ره ره می فا فا. حواستون هست که اون فایی که بالاش 9 داره باید خرک نهم بخوره و فایی که چیزی نداره که دوتاش چپه خرک دوم پشت خرکه. با شمارش میزنیم یک و او دو و او یک و او دو و او. بعد یه نوت میاد پایین تر می میره دو دوره می می. میزنیمش می میره دو دوره می می. میشماریم یک و او دو و او یک و او دو و او. و قسمت بعد باز یه نوت پایین تر ر ر دو سی سی دو ر ر ر ر دو سی سی دو ر ر که باز دوباره اینجا نقطه توقف داریم، یعنی اجازه داریم کشش این ریز ر رو بیشتر کنیم و همچنین ریتارد هم داریم، یعنی داریم میگه اون قسمت آخر رو سرعت رو کم کن توی میزان آخر و یه جورایی فرود بهش میده. و بعد که این قسمت رو زدیم یه دی سی الفینه داریم، یعنی باید دا کاپو برگردیم از اول تا قسمتی که نوشته فینه، یعنی خط سوم ولت 2 قسمت 6 باز دوباره تکرار میشه. قسمت دوچار رو براتون میزنم بشنوید. و بعد تکرار قسمت 6 هست. خیلی خوب، یه دور کلا از اول تا آخر براتون اجراش میکنم که بدونید که در نهایت این قطعه باید چطوری اجرا بشه. یادتون باشه که این ویدیو صرفا برای کانال یوتیوب منه و اگر اون رو توی هر پلتفرم دیگه میبینید کاملا غیر قانونی هست.
امیدوارم که ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. ممنون میشم که حتما اگر لایک نکردید همین الان این پست رو لایک کنید، این کانال رو سابسکرایب کنید، سعی کنید من رو حمایت کنید و به من انرژی انگیزه بیشتری بدید که بتونیم این راه رو هرچه بهتر ادامه بدیم. ممنون از شما.